قسمت پنجم پلیلیست پانداز. توی این قسمت میخوایم راجع به اگریگیشن فانکشن ها و کوئری زدن شبیه کاری که توی لنگویج های SQL انجام میدیم، توی لنگویج های پایگاه داده انجام میدیم و با کمک پانداز انجام بدیم. اول برای اگریگیشن فانکشن ها رو ببینیم. منظورمون از اگریگیشن فانکشن در واقع توابعیه که روی حالتهایی که در واقع یک اگریگیشن و تجمیع اتفاق میفته معنی پیدا میکنن. مثلا اینکه اگه فرض کنیم بخوایم میانگین یک ستون خاصی رو حساب بکنیم، در واقع یک تجمیع باید اتفاق بیفته و میانگین به عنوان یک اگریگیشن فانکشن حساب میشه، به دلیل اینکه همه داده ها به صورت تجمیع شده درگیرن. یا اگه بخوایم مینیمم داده ها رو در طول یه دونه دیتا فریم پیدا کنیم، دقیقاً باز به همین ترتیب. پس یه سری توابعی داریم که اسمشون در واقع اگریگیشن فانکشنن، مثل مین، مثل مکس، مثل مین میانگین منظورمه، مثل میدین، مثل سام و که این توابع رو حالا با هم دیگه بررسی کنیم. مثلا فرض کنیم می‌خوایم بریم روی دیتا فریم فلایت داشتیم کار می‌کردیم و مثلا می‌خوایم روی دیپارچر تایم بیایم ببینیم که مینیمم دیپارچر تایم مثلا چی بوده، که کافیه دات مین رو صدا بکنیم، به این ترتیب مینیمم دیپارچر تایم یک مثلا مشخصه. یا مثلا ببینیم که ماکسیموم دیپارچر تایم چی بوده، یعنی فقط کافیه اینجا مین رو من ماکس بکنم، به این ترتیب 2400 بوده ماکسیموم دیپارچر تایم. توجه بکنید یه نکته که توی پایتون وجود داره اینه که اگه چند تا تابر پشت سر هم دیگه اینجوری صدا بکنیم، آخری رو فقط ریپورت میکنه. اگه بخوایم همشون رو با هم دیگه ریپورت کنیم، بعد بزنیمشون تو پرینت یا همچین حالتی. خب من مثلا فرض کنیم میخوام میانگین دیپارچر تایم ها رو در واقع ببینم، به این ترتیب اگه دقت کنی 1334 میانگین دیپارچر تایم ها. یا مثلا فرض کنید هدفم اینه که انحراف معیار نسبت به این میانگین رو میخوام بررسی بکنم که مثلا 505 دقیقه است. یا اینکه مثلا فرض کنید جمع کل دیپارچر تایم ها رو میخوام حساب بکنم، اینم یه اگریگیشن فانکشنه که میگه مثلا نزدیک 5 میلیارد 281 میلیون. اوکی، فرض کنیم که میخوایم مثلا یک کوانتایل یا چارک خاصی رو در واقع پیدا بکنیم. مثلا میگم کوانتایل 25 صدم رو برای من پیدا کن که میشه 917. کوانتایل نیم که همون میدین حساب میشه رو برای من حساب کن، پس این میدین حساب میشه کوانتایل می. حالا میتونم بگم چند تا چیز رو با هم برای من حساب کن، یعنی مثلا کوانتایل داری حساب میکنی، یه لیست بهش بدم بگم که 25 صدم و 75 صدم رو برای من برگردون، جفتش رو برگردون، که به این ترتیب اگه دقت کنی 25 صدم و 75 صدم برام به عنوان آخرین خط داره گزارش میکنه. که خب اینا اگریگیشن فانکشنه که در واقع مفهوم اگریگیشن بیشتر به این خاطر که همه داده ها یه جورایی با هم دیگه درگیرن توی محاسبه یه همچین فانکشن هایی توی ستون خاصی، که ما اینجا ستون دیپارچر تایم رو در واقع انتخاب کردیم. میتونیم برای همه ستون ها همین ریپورت رو داشته باشیم. یک کاری که میتونیم بکنیم که برای چندین ستون بیایم یه همچین عملیاتی انجام بدیم. مثلا فرض کن اگه میخوایم کوانتایل حساب بکنیم، بگیم فقط دیپارچر تایم نباشه، چون چندین ستونه توی کروشه دیگه باید بذاریم، اینو یادمون نره. مثلا فرض کنید ارایوال تایم هم قراره در واقع بازی بدیم دیگه. مثلا فرض کنیم دیپارچر دیلی رو هم میخوایم بازی بدیم، مثلا یه همچین چیزی. ببینیم که کوانتایل، حالا به جای اینکه مثلا بگیم که حالا کوانتایل نه، به جای اینکه مثلا بگیم که مینیمم فقط حساب کن یا ماکسیمم حساب کن، چون میتونیم این کارو بکنیم دیگه، بگیم برای این سه تا ستون مینیمم چیه، جدا جدا مینیمم این سه تا رو به من برمیگردونید. حالا من میگم به جای اینکه این کارو بکنیم، بیایم یه کاری بکنیم. اگه بخوام بگم هم مینیمم رو ریپورت کن، هم ماکسیمم و هم کوانتایل 25 صدم و هم کوانتایل 75 صدم، اینو چجوری باید بهش بگم؟ چون تو کوانتایل که خب دیدیم کوانتایل ها یه جنس بودن دادیم بهش، ولی مینیمم و ماکسیمم چجوری بهش بگم که اینا رو انجام بده با خود مخفف اگریگیشن یعنی تجمیع. بیا همه این توابعی که مد نظر من رو انجام بده، یعنی یکی مثلا میانگینش رو بگیر، مین رو بگیر، مکس رو بگیر، مثلا مکس رو بگیر و مثلا انحراف معیار رو به من برگردون. این چیزاییه که من مثلا ازت میخوام. حالا بذارید یکم ترتیبش رو مرتب‌تر کنیم. مین و مثلا مکس رو هم به من برگردون، که اگه دقت کنیم برای تک تک این ستون هایی که اینجا داریم، این چارت ها رو داره ریپورت میکنه. پس چندین ستون، چندین اگریگیشن فانکشن رو میتونیم همزمان بهش بدیم. حتی میتونیم یکم جلوتر بریم و بگیم که برای این چندین ستون که میخوای اگریگیت بکنی، اگریگیشنت این شکلی باشه که البته این نباید اجرا بشه، اجرا میشه. اگریگیشنت این شکلی باشه که یک کروشه باز میکنیم، میگی که برای دیپارچر تایم به من مینیمم بده مثلا، و برای ارایوال تایم مثلا به من
ماکسیموم بده و حتی علاوه بر ماکسیموم میانگین هم بده، میانگین و ماکسیموم رو بده، در واقع میانگین و ماکسیموم رو بده. و اینکه مثلا چه میدونم برای دپ دیلی در واقع دیپارچر دیلی که میذاریمش توی استرینگ، به من مثلا فرض کن که فقط ماکسیموم یه همچین چیز. توجه بکنی که دارم آپشن های مختلفی میخوام ازش برای هر کدوم از این چیزا برام انجام بده و اگریگیت کنه که اینو اگه رانش بکنم اگه دقت کنیم برای دیپارچر تایم فقط مینیمم رو داره به این برمیگردونه، میانگین و ماکسیمم رو برنمیگردونه، ولی برای ارایوال تایم مین و ماکسیمم رو داره برمیگردونه و مینیمم رو برنمیگردونه. برای دیپارچر دیلی هم فقط داره ماکسیمم رو برمیگردونه، اون دوتا رو خالی میذاره. پس میتونیم یه همچین کاری هم بکنیم، یعنی بگیم برای هر کدوم فقط کدوم مثلا ویژگی رو برگردونیم یا همچین حالتی. پس از خود اگریگیشن استفاده میکنیم برای اینکه اینا رو با هم اگریگیت کنیم. همچنین ما میتونیم کوئری هم بزنیم، یعنی همون مدل کوئریایی که تو SQL میزدیم میتونیم رو دیتا فریممون بزنیم. مثلا بگیم که دوباره رو همون مثلا دیپارچر تایم یه کوئری بزن، به این ترتیب که مثلا فرض کن یه کوئری میخوام بزنم بگم که اونایی که دیپارچر تایمشون مثلا بیشتر از 1000 ساعته، اوکی. برای اینکه این کارو بکنم، برای اینکه کوئری بزنم از df.query باید استفاده بکنم. خب ما قبلا چیکار میکردیم برای اینکه کوئری بزنیم؟ یه مدل کوئری زدن این بود قبلا که میگفتیم که df مثلا دیپارچر تایمو که داریم بیا اونایی که بزرگتر از 1000 رو برای من فیلتر کن، اوکی، برای من فیلتر کن، df رو برگردون. خب به این ترتیب این خروجی رو به من برمیگردون، مشکلی هم نبود. من یه مدل دیگه هم میتونم این کارو انجام بدم، اینکه مدل SQL کوئری بزنم به جای اینکه این مدلی کوئری بزنم، یعنی کوئری پاندازی نزنم، کوئری یه سر SQL بزنم. چجوری؟ توی رشته استرینگ باید بهش بدم. به این ترتیب بگم که اونایی که در واقع دپ تایمشون دیپارچر تایمشون دوباره مثلا فرض کنیم بزرگتر از 1000، اینو به من برگردون. البته کلش باید تو استرینگ باشه، به عنوان یه اکسپرشن باید برگردون، در واقع یک کوئری اکسپرشن بهش میگیم اینا، که اگه دقت کنید دقیقاً همون خروجی که بالا برام تولید کرد رو تولید میکنه. یعنی یه خروجی 2,800,000 تایی که اینم باز بکنه، اگه دقت کنید 2,801,912 اینم 912 دقیقاً همونه، جفتشون یه چیزه، هیچ فرقی نمیکنه. دو تا مدل میتونیم ما در واقع دسترسی به یک اطلاعات این شکلی داشته باشیم، چه از طریق فیلتر کردن رو خود دیتا فریم، چه فیلتر کردن از طریق کوئری. شاید بگم خب پوینت کوئری چیه؟ پوینت کوئری اینه که ما میتونیم این ویژگی رو ایجاد بکنیم که یکم اتوماتد تر کد بزنیم یا یکم بهتر بگم داینامیک تر کد بزنیم. از این بابت که مثلا فرض کنیم که ترشهولد رو مثلا می‌خوایم ترشهولد یا آستانه رو بزنیم رو 1000 فعلا، بعد بیایم یک کوئری اکسپرشن تعریف کنیم، بگیم که کوئری اکسپرشنمون همین باشه، فقط به جای اینکه روی 1000 باشه روی ترشهولد باشه، اوکی. چون ترشهولد رو نمیشناسه اینو من میزنم، اینو یه حالت فرمتینگش میکنم، بگیم یه همچین داتی رو فرمت کن و توی فرمت در واقع ترشهولد بذار، یه همچین چیزی. ببین چه اتفاقی افتاد و به این ترتیب کوئری اکسپرشن رو بدم به کوئری. همونها هیچ فرقی نمیکنه، این سه تا الان با هم دیگه یکی هم، فقط فرق این آخریه اینه که من هر موقع بخوام عدد ترشهولدمو عوض بکنم به راحتی، چون ممکنه این عدد ترشهولدم مثلا تو کل ساختاری که دارم کد میزنم مثلا 5 بار تکرار شده باشه، هی نرم همه جا دستی همه 1000 رو بکنم 1200، بیام یه بار اینجا 1000 رو بکنم 1200 مثلا، یه بار اینجا این انجام بدم، بعد بقیه جاها فقط صداش کنم از طریق این اکسپرشنی که اینجا تعریف کردم. این اکسپرشن دقیقاً همین اکسپرشنه، فقط فرمتش کردم و توی این آکولاده در واقع ترشهولد میشینه. ترشهولد چند الان؟ 1200. یه همچین حالتی که اگه اینو رانش بکنم، اگه دقت کنی دقیقاً همون خروجی باید بیاد، که البته چون اینو 1200 کردم خب طبیعتاً اون خروجی نمیاد. خب الان 1000 رو بذارم همون 912 آخرش دقیقاً اومد، که اون چیزیه که مد نظرمونه. پس اینو بهش میگن بحث در واقع کوئری زدن. کوئری به این درد میخوره که بتونیم در واقع استرینگ‌های پیچیده‌تر هم حتی بنویسیم. مثلا فرض کنید که یه همچین چیزی رو اگه داشته باشیم، من میتونم همچنین این تو بنویسم and مثلا اوریجینمونم روی DRO باشه، یکی از اون اوریجینایی که اون بالا داشتیم من توی دابل کوتیشن میذارم. آره دیگه، چون لاجیکال اکسپرشن دیگه دو مساوی میخواد. خب اینم از این. پس به این ترتیب میتونیم اکسپرشن های پیچیده تر هم بنویسیم، ترکیبی و کامپاندشون بکنیم.
خب این یکی از اون بحثا بود. یه حالتی دیگه اینه که شما مثلا میخواید ببینید که آقا تمام این ایرلاینا میانگین دیپارچر تایمشون چقدر بوده. مثلا ایرلاین شماره 1 میانگین دیپارچر تایمش چقدر بوده، ایرلاین شماره 2 میانگین دیپارچر تایمش چقدر بوده. اینو تو SQL خب زیاد باش برخورد کردیم. اگه یادتون باشه یه تکنیکی استفاده می‌کنیم به نام گروپ بای می‌کنیم روی ایرلاینا تجمیع میشه یه دونه ایرلاین شماره 1 و یه اگریگیشن فانکشن. این یک دلیلی که به این میگن اگریگیشن فانکشن دقیقاً همینه. انگار وقتی گروپ بای میزنیم و می‌کنیم ایرلاین شماره 1 به این ترتیب میانگین هر چی که ایرلاین شماره 1 دیپارچر تایم داشته رو مثلا بگیریم یا ماکسیممش رو بگیریم یا مینیممش رو بگیریم. یکی از دلایلی که بهشون میگن اگریگیشن فانکشن واقعا از اینجا میاد. پس میتونیم در واقع از گروپ بای استفاده بکنیم. برای اینکه این کارو بکنیم کافیه بگیم df.groupby، همون گروپ بایی که در واقع توی SQL داشتیم فقط گروپ یه اسپیس بای می‌نوشیم، اینجا سرهم می‌نویسیم گروپ بای. میگیم که مثلا روی ایرلاین بیا دپ تایم و اون دیپارچر تایم و میانگینش رو حساب بکن، میانگین ایرلاین‌های مختلف رو حساب بکن که ایرلاین شماره 1 میانگین دیپارچر تایمش اینقدر، ایرلاین شماره 2 ایرلاین شماره 3 میانگین دیپارچر تایمش. نمیدونم صورت مثلا براتون معلومه یا نه. قراره که در واقع مثلا روی یه سطر خاص، چون خیلی موقع شما می‌خواید این کارو بکنید، مثلا فرض کنید توی یه ستون خاصی خانم و آقا دارین، بخوام ببینیم مثلا در مورد آقایون ماکسیمم یه ستون خاص چی بوده یا مینیمم یه ستون خاص یا میانگین یه ستون خاص یا هر کدوم از اون اگریگیشن فانکشن‌ها تو اون ستون خاص چی بوده، جمع اون ستون‌های دیگه چی بوده، مثلا یه همچین چیزی که اینو با گروپ بای بعد این کارو بکنیم. گروپ بای می‌کنیم رو اون ستون اول که ولیو ها مشخصا، مثلا اینجا ایرلاینه، بعد یه اگریگیشن فانکشن روی اون ستونی که مد نظرم بود که اینجا ستون دیپارچر تایم مد نظرم بود، یه اگریگیشن فانکشن زدم. اینو دوباره میتونیم بستش هم بدیم. یعنی میتونیم اگریگیشن فانکشنی که میزنیم مثلا یه چیزای زیادی رو حساب بکنیم. یعنی مثلا بگیم که آقا به جای میانگین خالی بیا اگ کن یه سری چیزایی مثل مین و استیدی و مثلا دیگه عرض کنم خدمتتون که مینیمم و ماکسیمم و الی آخر، که به این ترتیب دقیقاً داریم میبینید که ایرلاین شماره 1 مین و استیدی و مینیمم و ماکسیمم همه ایناش به چه ترتیبیه، که باز یکی از اون ویژگی‌هاییه که توی پانداز داریم که خیلی شبیه اون مدل‌های کوئری زدن توی SQL میتونیم ازش استفاده بکنیم. خب امیدوارم که این ویدیو هم به دردتون خورده باشه. اگه دوست داشتین حتما شیرش بکنین با بقیه و اگه سوالی هم داشتین حتما مطرح بکنین، نظرتون رو بگین راجع به این پلیلیست. سعی کردم که از بیسیک شروع بکنیم برسونیمش به ادوانس. اینا رو کار میکنیم با هم دیگه توی 2 تا پلتفرم مختلف که بهتون معرفی میکنم و تمرینای زیادی که این 2 تا پلتفرم دارن همه رو با هم دیگه میبینیم و بررسیشون میکنیم و کاربردی یاد میگیریمشون. موفق باشید.